دوستان وقتی نیاز باشه همچون قطعاتی رو با هم دیگه لحم کنیم میبینیم که 2 تا دست کمه و خیلی کار سخت و زمانبری میشه. برای همین منظور من یه دستگاه ساختم که میتونیم به راحتی هویه‌مون رو روش قرار بدیم و شروع کنیم به لحم کاری. دستگاه میتونه توی پروسه کاری خودش تنظیماتی رو بگیره از قبیل مقدار سیم لحمی که میخواد تزریق کنه، مدت زمانی که عملیات لحم کاری برای هر قطعه میخواد طول بکشه تا لحم کاری به نحو احسن انجام بشه هم قابل تنظیم هست. همینطور که ملاحظه میکنین و دیگه مراحل کاری دستگاه هم خودتون مشاهده کنید.